سلام عزیزم، خوبی؟ سلام عزیزم. میگم یه مأموریت کاری خیلی مهم به من خورده و مجبورم یه هفته با مدیر شرکتمون برم ماهیگیری. ماهیگیری؟ آره، این یه فرصت شغلی خیلی عالیه برای من که یه ارتقای شغلی هم پیدا کنم. فقط ببین من تایم ندارم، یه زحمتی بکش، هم چمدون لباسام برام آماده کن، هم وسایل ماهیگیریمو. راستی اون شلوارک سبز ابریشمی هم هست، اونم برام بذار. باشه. میبوسمت. خداحافظ. سلام عزیزم. سلام عشقم. مأموریت کاری چطور بود؟ ماهیگیری خوش گذشت؟ عالی بود واقعا. تو این یک هفته خیلی دلم برات تنگ شد. چند تا ماهی گرفتی؟ 5 تا ماهی قزلالا گرفتیم. چه ماهیایی. فقط این شلوارک سبز ابریشمی مو یادت رفته برام بذاری. شلوارک سبزه؟ اونو تو وسایل ماهیگیریت گذاشته بودن. سروران عزیزی که در اعمال خاکسپاری یاری دادن، بار دیگر عرض تشکر دارم.